قرآن و مقابل این صورتهای پرگناه باز کنید. به یاد اون لحظه ای که این صورتها رو خاک قبر میذارن، همه میرن، عزیزترین کسان انسان میرن. خدا من میمانم و قبر، من میمانم و خانه خاکی، من میمانم و غربت و تنهایی. اون شب خدا این قرآن به فریادم برسه، بگه این قرآن رو مقابل صورتش باز کرد. همه این قرآن ها رو مقابل صورت باز کنید، با حال خوشی انشاءالله همه دعا کنید، همه عزیزان رو مد نظر بگیرید. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم انی اسألک بکتابک المنزل و ما فیه و فیه اسمک الاکبر و اسماؤک الحسنی و ما یخاف و یرجا ان تجعلنی من اتقائک من النار. حالا قرآن رو صورت بذارید، حاجتهای خودتون رو بطلبید، حاجات خودتون رو بطلبید، هر چی میخواید از خدا نمیدانم، همه رو دعا کنید، همه رو دعا کنید. به یاد مریض ها، به یاد گرفتارها، به یاد جوان ها، این قرآن ها رو روی سرهای پر از گناه بگذارید. خدا رفتم زیر سایه قرآن، خدا دیگه به این آدم زیر قرآن نگاه نکن، من بدم ولی نور رو سرمه، هدایت رو سرمه، قرآن رو سرمه. دیدی یا انسان گرفتار میشه، متمسک میشه، این تمسکه. خدا این قرآن رو گذاشتم رو سرم، میخوام این قرآن رو امشب واسطه کنم همه با هم. اللهم به حق هذا القرآن و به حق من ارسلته به و به حق کل مؤمن مدحته فیک و به حق که علیهم فلا احد اعرف به حق که منک. حالا با همین حال خوشی که دارید خدای مهربونمون رو صدا میزنیم 10 مرتبه. بک یا الله، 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 بک یا الله جل جلاله و عظم شأنه. خدا همین لحظه هممونو ببخش و بیامرز، همین الان براءت از جهنم، ورود به بهشت به هممون عنایت بفرما. خدا رو به پیامبرش قسم میدیم 10 مرتبه به محمد، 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 به محمد صلی الله علیه و آله. به آبروی رسول الله مسلمونا رو در تمام دنیا یاری بفرما. پرچم کفر، نفاق، تکفیر، داعش، اسرائیل، آل خلیفه و آل سعود سرنگون بفرما. خدا رو به شهید امشب قسم میدیم 10 مرتبه به علی، به علی،
بعلي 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 بعلی علیه السلام، به اون بدنی که امشب با فرق شکافته میان قبر رفت قسمت میدیم ما رو از علی و اولادش جدا مگردان. به آبروی امیرالمؤمنین قسمت میدیم روز به روز بر عزت اسلام بیفزای. خدا رو به زهرای مرضیه قسم میدیم 10 مرتبه به فاطمه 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 علیها السلام. به آبروی زهرای مرضیه حجاب و عفاف و غیرت به زنان و مردان ما عنایت بفرما. ریشه بدحجابی اعتیاد گرانی اعتیاد و گرانی از این کشور ریشه کن بگردان. خدا رو به امام مجتبی قسم میدیم بالحسنه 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 بالحسن علیه السلام. به آبروی امام حسن حسن خلق به هممون عنایت بفرما. به حلم امام مجتبی قسمت میدم صبر و بردباری به هممون نصیب بگردان. شب زیارتی قبر ابا عبدالله همه با هم بالحسینه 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 بالحسین علیه السلام. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. 10 مرتبه خدا رو به امام سجاد قسم میدیم به علی ابن الحسین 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 علیهم السلام. به آبروی سید الساجدین همه جوانامون اهل نماز قرار بده. عبادت با اخلاص بمون عنایت بفرما. همه مریضا جانبازا بیماران روحی روانی بیماران بستری عزیزانی که اینجا بیمار دارن همه رو امشب لباس عافیت بپوشان. خدا رو به باقر العلوم قسم میدیم به محمد ابن علی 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 علیهم السلام. به آبروی باقر العلوم علم و معرفت به هممون
عنایت بفرما. به آبروی باقرالعلوم مراجع ما، علماء ما، دانشمندان ما، رهبر عظیم الشأن محافظت بفرما. خدا رو به رئیس مذهب امام صادق 10 مرتبه قسم میدیم به جعفر ابن محمد، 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 به جعفر ابن محمد علیه السلام. به آبروی امام صادق صفت صدق و صفا، دوری از دروغ به هممون عنایت بفرما. گذشتگان، اموات، شهدا، شهدای 7 تیر مرحوم آیت الله بهشتی، شهدای مدافع حرم، روح مرحوم آیت الله تبسی که سال گذشته در این جمع بودن، روح ملکوتی امام از این جلسه بهره مند بگردان. در خانه پدر امام رضا میریم، موسی بن جعفر باب الحوائج، همه با هم 10 مرتبه به موسی بن جعفر، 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 به موسی بن جعفر علیه السلام. به آبروی امام کاظم کنترل خشم، کظم غیظ به هممون عنایت بفرما. زندانیان مظلوم عالم در بحرین، یمن، سایر بلاد زمینه رهاییشون رو فراهم بفرما. همه با هم به علی ابن موسی، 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 به علی ابن موسی علیه السلام. آقای رؤوف، آقای مهربان، خودت فرمودی هر کی زیارتم بیاد 3 جا باز دیدش میام. ما آمدیم زیارتت آقا. خدا به آبروی امام رضا این 3 جا بازدید امام رضا رو نصیب ما بگردان. خدا به آبروی امام رضا این جمعیت هر کجای این حرما و صحنای و خیابونان پا گیرنده ها هر حاجتی دارن، من از دلشون خبر ندارم، اما اشک چشمشون گواه نیازمندن. خدا حاجاتشون برآورده به خیر بگردان. بریم در خانه جواد الائمه. جوان بود شهید شد. اینجا رو به یاد جوونا باشید. خدا میدونه چقدر به ما سفارش جوونا رو کرده. جوون داره، دختر داره، پسر داره. امام رضا رو قسمش میدیم، خدا رو قسم میدیم به حق جواد الائمه، همه با هم 10 مرتبه به محمد ابن علی، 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 به محمد ابن علی،
به محمد ابن علی علیهم السلام، به آبروی امام جواد قسمت میدیم جوانهامونو عاقبت به خیر بگردان، همشونو مؤمن متدین اهل نماز قرار بده، زمینه شغل و ازدواج همشونو فراهم بفرما. خدا رو به امام هادی قسم بدیم 10 مرتبه، آخر توسل انشالله این حال خوش رو حفظ کنید، 10 مرتبه به علی ابن محمد، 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 به علی ابن محمد علیهم السلام. به آبروی امام هادی هممونو تو مسیر هدایت قرار بده، از گمراهی و ضلالت هممونو رهایی ببخش. خدا رو به پدر بزرگوار امام زمان قسم میدیم 10 مرتبه، بالحسن ابن علی، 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 بالحسن ابن علی علیهم السلام. به آبروی امام عسکری تمامیت ارضی ما، استقلال ما، آزادی ما، امنیت این کشور محافظت بفرما. به آبروی امام عسکری شر دشمنان و بدخواهان به خودشون برگردان. حالا هر کجا ایستادید به احترام امام زمان، آقا جان کجا شما امشب احیا گرفتی نمیدانم، نام تو میخوایم به عنوان آخرین توسل ببریم، همه با هم بالحجت، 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 بالحجت عجل الله تعالی فرجه الشریف. حالا این قرآن ها رو دست بگیرید همه با هم، یبن الحسن، یبن سحرخیز مدینه السلام، امام زمان، ای سحرخیز مدینه السلام، ای دوای درد سینه السلام، السلام ای روضخان فاطمه. آقا جان ما که نتونیم امسال بیایم بقی کنار قبر گم شده ی زهرا، السلام ای روضخان فاطمه، هستی و آرام جان فاطمه، کی شود تا عقده دل وا کنی، آقا جانم تربت مخفی او پیدا کنی. آقای من یبن الحسن، یادگار مصطفی، السلام ای مظهر لطف و صفا، السلام ای از خدا بر ما ولی، السلام ای نور چشمان علی،
السلام ای نور حق در عالمین، السلام ای وارث خون حسین. اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک و تمتعه فیها طویلا. حالا این دستا رو بیارید بالا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ثمره جلسه دعاست. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. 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 باسمک الاعظم بهذا القرآن و بحق نبیک المکرم و بحق اهل بیته. یا الله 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 یا الله. خدا به آبروی قرآن و اهل بیت قسمت میدم در ظهور آقامون تعجیل بفرما. امام زمان ما رو به سلامت بدار. تسلیت ما رو امشب به پیشگاهش ابلاغ بفرما. تا ما زنده ایم توفیق درک ظهور به ما نصیب بگردان. به مقربان درگاهت به آبروی امام زمان آبروی ما رو حفظ کن. به آبروی امام زمان روز به روز بر عزت این کشور اسلامی بیفزای. این ماه رمضان آخر عمر ما قرار مده. امشب هممون ببخش و بیامرز. با نابودی آل سعود زیارت خانه، قبر پیامبر، قبور ائمه به همه ما